رسیدیم موجهای آبی خروشان. پارکینگ خالی بود، خلوت بود، یعنی آدمای خیلی کمی فعلا الان هست. استرس دارم چون بار اولم میام اینجا و اینکه تنها. امتحان کنم. هیچ کدومو نمیره. همه‌شون رو میرم. به خودم این تعهد رو میدم که به دل ترسام بزنم و تک تکشون رو برم. دل ترسام میزنیم حل میشه. بریم. جذابه. آقا من بلیطمو اینترنتی گرفتم. باید برم قسمت آقایون کارت دیجیتالیشو بگیرم. پول من اینجا آها کارت دیجیتالمونه. کارت دیجیتال چیه؟ دیجیتالشه دیگه. بلیتشه. بریم قسمت خانما. آقا متاسفانه نمیذارم گوشی اینجا ببریم. پس فعلا بای بای. تک سرسرهاشو رفتم، تک تک بازیاشو رفتم، همه جا رو امتحان کردم. بعضیاشم دوبار، مخصوصا سقوط آزاد رو دوبار رفتم. آفرین به خودم و شجاعتم چون هیچ کی سقوط آزاد نرفت. حسابی خوش گذشت. بریم خونه که حسابی بی‌بستم و گرسنه هستم. برم چیزی بخورم و بخوابم. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. By thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't